Islamic Research Center. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرامی خود را از طریق انٹرنیشنل اسلامک ریسرچ سینٹر سے آغاز میں کریں. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ترجمة. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ
وقتی که ابراهیم علیه السلام و اسماعیل علیه السلام دیوارهای بیت الله را بلند میکردند، وقتی که ابراهیم و اسماعیل علیهم السلام بنیادهای بیت الله را بلند میکردند، در وقتی بلند کردن بنیادها ربنا تقبل منا، هر دوشان نزد خداوند التجا میکردند ای پروردگار ما قبول بفرما از ما این عمل ما را، انک انت السمیع العلیم، یقینا تو گوش کننده و داننده می باشی. ربنا وجعلنا مسلمین لک، ای پروردگار ما بگردان ما را منقاد فرمان بردار خودت، و من ذریتنا امتا مسلمة لک، و از ذریه اولاد نسل ما یک جماعتی، یک امتی مسلمه، یک جماعت مسلمان، یک جماعت موحد. و ارینا مناسکنا، نشان بده برای ما احکامها، مسائلهای حج را، مسائل دین و احکام حج را. و تب علینا، قبول بفرما بر ما، انک انت التواب الرحیم، یقینا تو بسیار قبول کننده و مهربان ذات می باشی. ربنا، ای پروردگار ما، و بعث فیهم رسولا منهم، بفرست در میان اینها یک رسول از جنس اینها، از ذریه و نسب اینها، یتلو علیهم، آن رسول بخواند بر بالای اینها، تلاوت کند آیاتی که آیاتی ترا، احکاماتی ترا، و یعلمهم الکتاب والحکمه، تعلیم بدهد کتاب حکمت را، قرآن و سنت را، و یزکیهم، اینها را پاک بسازد، عقایدشان را اصلاح بسازد از تمام انواع شرک. انک انت العزیز الحکیم، یقینا تو غالب حکمت والا می باشی، یقینا تو غالب و دارای حکمت ها می باشی. در بنیاد بیت الله قواعد جمع قاعده، قاعده گفته می شود بنیاد را. در بنیاد آن دیوار را گفته می شود که یک تعمیر یک خانه، قصر را، یک اتاق، یک چهار دیواری را قبل از دیوارهایش مضبوط کرده، دیوارها در بالای آن بنیاد
قرار می گیرند. اگر بنیاد مضبوط بود، تعمیر تا به اخیر، تعمیر به پایه اخیر می رسد، صحیح سلامت می ماند. اگر بنیادهایش مضبوط نباشند، کمزور باشند، آن تعمیر به پایه تکمیل نمی رسد، سبب پریشانی و دشواری را وقوع می گیرد. بنیادهای بیت الله را حضرت ابراهیم و اسماعیل علیه السلام وقتی که بلند می کردند، در این روایات مختلف و اقوالهای مختلف است. بعضی می گویند که این بنیادها را حضرت آدم علیه السلام گذاریده بود. بعض قول این است که حضرت نوح علیه السلام گذاریده بود. بعض قول دیگر این است که شیس علیه السلام بنیادها را گذاریده بود و بعد از منهدم شدنشان حضرت ابراهیم علیه السلام بنیادها را تازه کرد. لیکن در احادیث صحیح وارد می شود، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ارشاد می فرماید در روز فتح مکه الله رب العالمین برای پیغمبرش از طرف صبح یک چند ساعت را برایش اجازت داده بود که جهاد کن، این سرزمین را پاک بساز، از زیر سلطه مشرکین این خانه را آباد بکن، بتها اقسامه های شرک را از این خانه خارج کن، این خانه را پاکیزه صفا ستره بساز. پیامبر گرامی صلی الله علیه و ارشاد فرمود الله رب العالمین در روز یوم فتح مکه برای چند ساعت جنگ را، جهاد را اجازت داد. قسمی که قبلا دارای حرمت بود و بعد از امروز هم تا قیام قیامت دارای حرمت می باشد. در این حدود بیت الله جنگ و جدال، فتنه و فساد، فسق و فجور، دشمنی و عداوت، انتقام، هیچ عمل ناشایسته کرده شده نمیتواند، منع می باشد، جایز نمی باشد. نه قتل خلال اجازت است و نه دشمنی، کسی که با هم دشمنی داشته باشد انتقام بگیرد، دشمن خود را در شهر خودش، ملک خودش نمیتواند که به دست بیارد، گرفت کند. در حدود بیت الله به دست میارد، لیکن در حدود بیت الله از طرف شریعت اجازه نمی باشد که انتقام دشمن خود را بگیرد. در حدود بیت الله قسمی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم ارشاد فرمود زمانی که خداوند زمین آسمان را پیدا کرد، از آن زمان گرفته تا به امروز و از امروز تا به روز قیامت حرمتی بیت الله برقرار می باشد. به این معنا که بنیاد بیت الله از آن روز ایجاد شده و گرفته شده است که خداوند زمین آسمان را پیدا کرده است. لذا ابراهیم علیه السلام بنیادهایی که سابق بود از همون بنیادها را تازه کرده و تعمیر به پایه تکمیل رساند. چرا که زمانی که یک تعمیر زمانی خیلی سالها میگذرد، از نگاه سیلاب، از نگاه طوفان، از بعض معاملات اگر او تعمیر خراب می شود،
آن تعمیر را تازه کردن جایز و درست می باشد. دیگر اقوالها، دیگر معاملات می باشد. رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای حضرت عایشه رضی الله عنها ام المؤمنین گفت اگر جهالت قوم تو نمی بود، ابتدایی اسلام این قوم تو اگر نمی بود، من این تعمیر را دوباره تازه می کردم، در این کمتر تبدیلی می آوردم. لیکن چون که ابتدای اسلام است، نو مسلمانان این مردم و شرک عقیدهشان ملوث به شرک می باشد، از این لحاظ اگر این تعمیر را ما دوباره ترمیم کنم، بسازم، امکان دارد که این مردم خیلی ها افواهای ناجایز، غلط، تهمت و بهتان ها، اقوال های استعمال کنند. لہذا این را برقرار میگذاریم. و بعدا در خلافت ابن زبیر رضی الله عنه قسمی که برای حضرت عایشه رضی الله عنها خالش میشد، آن حدیث را شنیده بود با گفته خواهش رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تعمیر بیت الله را چیزی تبدیلی آورد، دوباره ترمیم کرد. و زمان حکومت مروان آمد، عبدالملک بن مروان این تعمیر را دوباره به تعمیر سابق واپس کرد. بعد از چند مدت از بعض صحابه حدیث را شنید، قبلا آگاهی نداشت و اظهار افسوس کرد، گفت که ما اشتباه کردم، باید که بر تعمیر زبیر را میگذاشتم. لہذا اگر از علما خواست استفسار کرد که آیا تعمیر را ما دوباره بر تعمیر سابق برقرار بگذارم، به این معنا که تعمیر را خراب کرده بر بنیاد سابقی را ما دوباره تعمیر نو بسازم. علما گفتند که اگر این بار بار این تحولات صورت بگیرد، در میان مردم چیز اشتباهات وارد می شود که هر حکومت در هر وقت که بیاید این تعمیر را خراب میکنه، دوباره ایجاد میکنه. لہذا از این لحاظ این تعمیر قسمی که صورت گرفت جور شده به این حالی را گذاشته شود و غیر اقوال. لہذا تعمیر بیت الله که است، از نگاه صحیح احادیث گفته رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از روز این بنیادش با وجود آمد است که خداوند زمین و آسمان را آفریده و بسیار اقوالها از اهل کتاب و از غیر مسلم در بعض تواریخ کتابهایشان نوشتن کردن که این بسیار سابق خانه می باشد، این بسیار قدیم خانه می باشد این تعمیر. لہذا حضرت ابراهیم و اسماعیل علیه السلام در اثنای تعمیر بلند کردن بنیادها اینها هم چنین دعا میکردند: ای بار خدا، ای پروردگار ما، یقینا تو شنونده هستی، آنچه دیره که ما میگوییم در ظاهر و باطن تو میشنوی و العلیم هستی، داننده همه باشی که ضمیر ما، عمل ما، فکر نظری ما به خاطر رضای تو است. این تعمیر را ما به خاطر مردم که به زبانهایشان استعمال کنی ابراهیم اسماعیل جور کردن، نخیر، به خاطر رضای تو و به حکم تو این تعمیر را ما آغاز کردیم و به پای تکمیل میرسانیم. این عمل ما را قبول بگردان به دربارت. همچنین
هر دو باپ پدر و پسر دعا کردن خالق ای مالک ای پروردگار ما را منقاد فرمان بردار خودت بگردان، مطیع فرمان بردار خودت بگردان و همچنین از ذریه ما از نسل اولاد ما یک جماعت که امت مسلمه من حیث اهل توحید بوده باشد، همچنین گروه جماعت بساز که آنها هم موحد بوده باشند. علاوه از این برای ما طریق کار، طرز، راسته و ارکان دین و احکام حج را برای ما تعلیم بده، نشان بده. علاوه از این و توب علینا بر ما قبول توبه فرما، توبه که ما نزد میکنیم این توبه که این عاجزین کسانی که پدر و پسر نزد خداوند اظهار میکنن، التجا میکنن، این به اعتبار درجات است، چرا هر دو از موحد میباشند. علاوه از این اینها التجا میکنن، عاجزی میکنن که این عملی که پیش روی ما است نیت ما خاص برای رضای خودت است، عمل ما را بپذیر، بر ما قبول فرما، توبه ما را، عمل ما را قبول فرما. یقینا تو بخشش کننده استی، بسیار بخشش کننده استی، بسیار عفو کننده استی و همچنین الرحیم مهربان ذات می باشی. لہذا امید ماست، تمنای ماست که عمل ما را به دربارت قبول بفرما و همچنین دعای پدر و پسر ای پروردگار ما از جنس اینها در میان اینها یک رسول بفرست که از جنس اینها بده باشد، این به این معنا که فرشته نبوده باشد، بشر بوده باشد. قسمی که اینها انسان بشر هستند، از جنس اینها یک رسول بفرست تا که رسول آمده به اینها کتاب و سنت را تعلیم میدهد، مسائل دین را بفهماند و اینها را عقایدشان را پاک بسازد از فتنه و فساد، از شرک، از بت پرستی، از انواع شرک، اینها را پاک بسازد. یقینا تو غالب هستی با ذات و صفاتت و همچنین با حکمت می باشی. غالبیت خداوند در دنیا هر قدر پادشاه، هر قدر ظالم جابیره که بوده باشه و گذشته باشه، انتقام می آن را خداوند چه در دنیا و در آخرت میگیرد. انتقام از آن شخص جابر ظالم میگیرد. هیچ وقت آن ظالم و جابر از قهر غضب خداوند نجات یافته نمی شود، دور نمی شود. و حکمت قضای الهی است هر آن حکم فیصله را که بکند در حکم فیصله خداوند بدون حکمت نمی باشد. در آن قیل قال چون چرا کرده نمی شود، چرا احکم الحاکمین است، قادر مطلق است، به ذات و صفاتش غالب می باشد، حاکم می باشد. صدق الله العظیم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.